اول وفا نمودی ز پس جفا نمودی افسوس کنم صد افسوس های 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 اول وفا نمودی ز پس جفا نمودی افسوس کنم صد افسوس های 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 با دیگران یا شدی گل و خس و خار شدی قلب مرا شکستی قلب مرا شکستی مونس عیار شدی وای وای مونس اغیار شدی های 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 اول وفا نمودی ز پس جفا نمودی افسوس کنم صد افسوس های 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 سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم که هر جای هستین جور خوب و صحت و سلامت باشین و از شما بسیار سپاسگزاری میکنم از اینکه ویدیو را به دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش آهنگ بسیار زیبا از حیدر سلیم می باشه. دوستای عزیز، در شروع ویدیو می خوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر از اینکه شما این کانال سپورت میکنین. از هر طریق این کانال دارین، مثلا شما لایک میکنین، کامنت های بسیار زیبا میگذارین، ویدیوها رو میبینین و خدا کنه که شما این ویدیوها رو بتونین که شیر کنین. دوستای عزیز، امیدوار هستم که شما امی کانال رو بتونین که با دیگه دوستایتون معرفی کنین دوستای عزیز، تا که کانال رشد بکنه و دوستای ما همچنان کسانی که در جستجوی از هستن که ویدیوهای آموزشی در مورد موسیقی رو داشته باشن، این ویدیوها رو در دسترس داشته باشن. و همچنان میخوایم ما یک سپاسگزاری بسیار خاص داشته باشم از دوستای ما که ممبرشیپ خریدن از این کانال و در درس‌های آنلاین ما اشتراک میکنن. دوستای عزیز، درس‌های آنلاین ما روزهای یک شنبه از ساعت 4 تا 5 دیگر با وقت اروپای غربی جریان داره که شما میتونید این درس‌ها حصه بگیرین و از درس‌های آنلاین ما شما بسیار زیاد میتونین که استفاده خوب کنین. و اگر کسای درس‌های انفرادی شخصی کار دارن، اینا هم میتونن از طریق فیسبوک، از طریق یوتیوب و از طریق مسنجر با ما تماس بگیرن و ما میتونیم که برای اینا درس‌های خصوصی همچنان در نظر داشته باشیم. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. اول وفا نمودی ز پس یا سپس جفا نمود. دوستای عزیز، این آهنگ زیبا در فریجین اسکیل یا نوتای راگ بهروی یا راگ بهروی جور شده. دوستای عزیز، میریم ایره ما به اجازه خود حیدر جان سلیم و شما دوستا شروع میکنیم. ما میخوایم که سی بخوانم. دوستای عزیز، ویدیویی که ما در مورد معرفی راگ بهروی جور کردیم او رو ندیدین، ما او رو بالا میگذارم، شما لطفاً او رو ببینین پیش از اینکه این آهنگ یاد میگیرین یا میخوایم که یاد بگیرین. یک بار ما کوتاه اسکیل فریجین اسکیل یا راگ بهروی اینجا نشان میدم. اگر ما سی بخوانیم
Sari gama pa dani sa sani da pa magare sa. Awal Wafa Namodi سپس جفا نمودی افسوس کنم صد افسوس هی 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 هی. آهنگ از اینمی سی ماینور کورد شروع میشه و در این آهنگ شما دیدین که اردوی ری استفاده شده بود. آهنگ از سر شروع میشه. آستایش اول وفا نمودی پس جفا نمودی افسوس کنم صد افسوس هی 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 هی. آهنگ دوباره سر می سی ماینور کورد استارت میشه. انترلودش قسمی است که انترلود از اینجا شروع میشه، یعنی از شد ده، یعنی در آهنگ همچنان شد دم استفاده شده برای وقتی که انترلود یعنی ملودیش نواخته میشه. ملودی قسمی است که همراه یک انگشت و باقی مانده ازش همی خود آهنگ استفاده کردن، یعنی که انتری آهنگ از اینی کورد شروع میشه. امی سی ماینور کورد است اما انورژن است، سکند انورژن است، یعنی اردوی ازی رفته ای سا و گا در های اکتف رفته نتر و انتره از پس شروع میشه. با دیگران پس با دیگران یا شدی گل خس و خار شدی قلب مرا شکستی قلب مرا شکستی مونس اغیار شدی هی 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 مونس اغیار شدی هی هی هی. پس من همراه یک انگشت کار میکنم. با دیگران یار شدی گل و خس و خار شدی قلب مرا شکستی قلب مرا شکستی مونس اغیار شدی وای وای وای. این تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ما یک آلابی که در شروع استفاده کردیم که این اضافه است، یعنی یک چیز اضافگی است که در آهنگ نیست. قسمی است که دوستای عزیز ریتمی که در این آهنگ استفاده شده دادره است. میریم در دادره هراتی ای را تمرین میکنیم.
اول وفا نمودی ز پس جفا نمودی افسوس کنم صف افسوس هی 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 اول وفا نمودی سپس جفا نمودی افسوس کنم صد افسوس هی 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 با دیگران یار شدی گل و خس و خار شدی قلب مرا شکستی قلب مرا شکستی مونس اغیار شدی هی هی مونس اغیار شدی هی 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 اول وفا نمودی ز پس جفا نمودی افسوس کنم صد افسوس هی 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 هی